سلام، امیر مصلحت هستم و شما کانال لاکس آیدیاس رو تماشا میکنید. با اولین قسمت از پکیج آموزشی طراحی سایت با وردپرس در خدمتتون هستم. در این مجموعه آموزشی میخوایم یک سایت رو با همدیگه طراحی کنیم و بسازیم، تغییرات مد نظرمون رو درش اعمال بکنیم و در نهایت در شبکه اینترنت منتشر بکنیم تا به صورت همگانی بشه ازش بازدید کرد. اگر این قبیل ویدیوهای آموزشی مورد پسند شماست و تا این لحظه کانال ما رو سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال ما رو سابسکرایب بفرمایید و چنانچه زنگوله کناریش رو هم روشن کنید. به محض انتشار ویدیو جدید در کانال ما، یوتیوب برای شما نوتیفیکیشن ارسال میکنه و شما میتونید تشریف بیارید و اون ویدیو رو هم ببینید و البته از این طریق از بنده هم حمایت میکنید. و نکته دیگه که جا داره اینجا بهش اشاره بکنم این که تمامی فایل هایی رو که مورد نیاز شما هست من در کانال تلگرامم قرار میدم. لینکش رو پایین همین ویدیو در قسمت دیسکریپشن براتون مینویسم، میتونید از اونجا دانلود بکنید و ازشون استفاده بکنید. اگر در طول تماشای ویدیو سوالی هم براتون پیش اومد، خیلی راحت میتونید پایین این ویدیو برای من در قسمت کامنت بنویسید. خیلی ممنونم از شما. قبل از اینکه بخوایم بریم و آموزش طراحی سایت با وردپرس رو با هم دیگه شروع بکنیم، یه سری اطلاعات کلی هست که جا داره من ابتدا خدمتتون عرض کنم. بزرگترین و مهمترین سوالی که وجود داره اینه که چرا وردپرس؟ اصلی ترین مزیت وردپرس برای شما موقع طراحی سایت اینه که شما نیاز به برنامه نویسی ندارید، حتی یک خط، و تمام اون چیزی که مورد نیاز شما هست قبلا در وردپرس تعبیه شده و شما به راحتی میتونید ازشون استفاده بکنید و تغییرات مد نظرتون رو با کمک اونها اعمال کنید. در حال حاضر نزدیک به 50% وبسایت هایی که توی اینترنت وجود دارن با کمک وردپرس طراحی و ساخته شدن. از شرکت های بزرگ با بودجه های میلیون دلاری مثل فیسبوک و اینستاگرام گرفته تا کمپانی های بزرگ داخل کشور مثل شیپور، دیوار و دیجیکالا، اینا تماما وبسایت هاشون رو با وردپرس ساختن. از طرف دیگه هر کسی که کار کردن با کامپیوتر رو بلد باشه خیلی راحت‌تر و سریعتر میتونه وردپرس رو یاد بگیره و بعد از پایان این دوره آموزشی وارد چرخه کار بشه و از این طریق کسب درآمد بکنه. همونطور که میدونید این شغلی هستش که شما میتونید به صورت دورکاری از داخل خونه انجام بدید. پس بنابراین این پتانسیل رو داره که بخواید با خارج از کشور کار بکنید و کسب درآمد دلاری کنید. من حتما بعد از پایان این دوره آموزشی یک ویدیو رو در کانالم منتشر میکنم که در اون نحوه ارتباط برقرار کردن شما رو با مشتریانتون در خارج از کشور ذکر میکنم تا از این طریق شما بتونید پروژه های خارج از کشور رو هم انجام بدید و درآمد دلاری داشته باشید. خب اگر موافق باشید بریم و آموزش طراحی سایت با وردپرس رو با هم شروع بکنیم. میخوایم یک سایت رو با هم دیگه طراحی بکنیم، 0 تا 100 رو تغییر بدیم، تمام تغییرات مد نظرمون رو درش اعمال بکنیم و در نهایت در اینترنت قرار بدیم تا بشه به صورت همگانی از این سایت بازدید کرد. من یه نکته هم دوباره خدمتتون عرض بکنم که تمام این نرم افزارهای مورد نیازتون رو من در کانال تلگرامم قرار میدم. لینکش رو پایین همین ویدیو در قسمت دیسکریپشن براتون مینویسم، از اونجا دانلود بکنید و ازشون استفاده بکنید و در حین تماشای ویدیو سوالات خودتون رو هم میتونید در قسمت کامنت برای من بنویسید. قبل از اینکه بخوایم وردپرس رو روی کامپیوترمون نصب بکنیم نیاز داریم که یک سری مراحل رو طی بکنیم که ممکنه یک مقداری براتون پیچیده باشه. پس بهتون پیشنهاد میکنم که با دقت به این ویدیو تماشا بکنید و اگر براتون مقدور هست کامپیوترتون رو روشن بکنید و همراه با ویدیو کار نصب رو انجام بدید که این کار رو بدون مشکل بتونید انجامش بدید. ما برای نصب وردپرس روی کامپیوترمون نیاز داریم قبلش یک سرور مجازی یا لوکال هاست رو نصب بکنیم. از مزایای داشتن لوکال هاست هم اینه که شما موقع طراحی سایتتون دیگه نیاز به اینترنت ندارید و در واقع میتونید با همین سروری که روی کامپیوتر خودتون نصب کردید کار طراحیتون رو انجام بدید و از وردپرس استفاده بکنید. من به شما وم سرور رو پیشنهاد میکنم و کاری که شما باید بکنید اینه که بیاد توی سایت wamserver.com و این صفحه براتون باز میشه. میاید پایین صفحه و فایل دانلودش اینجا هستش. اینجا نسخه 3.2.6 هستش و از اینجا میتونید به راحتی دانلودش بکنید و روی سیستمتون نصب بکنید. من این فایل رو براتون توی کانال تلگرامم میذارم، لینکش پایین همین ویدیو تو قسمت دیسکریپشن هست. از اونجا هم میتونید خیلی راحت دانلود بکنید و ازش استفاده بکنید. بعد از اینکه این فایل رو دانلود کردید و نصب کردید روی سیستمتون، این توی درایو سی شما یک پوشه‌ای ظاهر میشه به نام ومپ 64. این همون ومپ سرور شما هستش که این محتویات داخل این فولدر هستش و شما برای اینکه ومپ سرورتون رو بخواید فعال بکنید احتمالاً شورتکاتش روی صفحتون باشه. اگر نبود توی سرچ می نویسید
ومپ سرور و این آیکونش هستش براتون میاد، روش کلیک میکنید و این اکتیو میشه. من قبلا این کار رو انجام دادم و میاد این قسمت علامت یک W سبز رنگ رو داره. بچه دقت بکنید این بایستی رنگش سبز باشه، اگر به هر دلیل رنگش نارنجی یا قرمز رنگ بود یعنی یه اشکالی داره این ومپ سرور شما. کاری که باید بکنید روش کلیک میکنید، این گزینه آخر Restart All Services رو روش کلیک میکنید و رنگش تغییر میکنه. یک سری ما اینجا گزینه داریم، حالا بعدا من براتون در ادامه اینها رو هم در موردش صحبت میکنم، اما این PHP My Admin خیلی مهمه، باش کار داریم برای نصب وردپرسمون و در ادامه به این خواهیم رسید و من توضیحات بیشتر رو براتون میدم. ومپ سرور رو کسانی میتونن ازش استفاده بکنن که از سیستم عامل ویندوز استفاده میکنن و قابلیت این رو نداره که بخوایم روی مک او اس اون رو نصب بکنیم. اما برای اینکه یک لوکال هاست هم برای مک نصب بکنیم و بتونیم این کار رو بدون مشکل انجام بدیم و وردپرسمون رو در ادامهش نصب بکنیم، من به شما ممپ رو پیشنهاد میکنم. کاری که باید بکنید خیلی ساده است، فقط باید بیاد توی صفحه گوگل و اونجا تایپ بکنید DL ممپ و اینتر رو بزنید. اولین سایتی که میاد mamp.info هستش، این سایت رسمی کمپانی ممپ هستش. روش کلیک میکنید و نسخه های ممپ اینجا میاد. حالا بسته به اون نسخه‌ای که شما مورد نیازتون هست، این ممپ برای مک مناسب هست، از اینجا میتونید دانلودش بکنید، یا اینکه من این فایل رو هم در کانال تلگرامم براتون گذاشتم، لینکش پایین تو قسمت دیسکریپشن هست، از اونجا میتونید به راحتی این رو هم دانلود بکنید و ازش استفاده بکنید. اما طریقه نصبش چطور هست؟ ممپ برای نصب ممپ روی فایلش کلیک میکنیم و این صفحه برای ما باز میشه. بسیار ساده است، این رو بایستی ادامه بدیم و تا اینستال رو انجام بده. کار نصب شروع میشه و ممپ ما روی سیستم مک ما نصب میشه. به طور کلی ممپ با ومپ سرور هر دو یک کار رو انجام میدن و ما باش یه لوکال هاست، یک سرور مجازی توی سیستم و کامپیوتر خودمون میسازیم. بعد از اینکه نصب ممپ تموم شد، این قسمت آخرش هم اگر پر بشه و با موفقیت این کار انجام شد، کلوز رو میزنیم و بایستی در قسمت لانچ پد ما در مک اومده باشه. همونطور که میبینید ما اینجا ممپ رو، یه ممپ پرو هم اینجا داریم، با این کاری نداشته باشید. ما این ممپ رو روش کلیک میکنیم تا اجرا بشه. خب این اون لوکال هاست ما هستش که بهش احتیاج داشتیم. اما قبل از اینکه بخوایم ممپ رو اکتیو بکنیم، تنظیماتش رو با هم چک بکنیم که سرعتش بالاتر باشه، با سرعت بالاتری بتونیم ازش استفاده بکنیم. بچه دقت بکنید PHP ورژنتون باید روی 7.4 باشه و در این قسمت که بخش پورت دقت بکنید که ست وبتون روی مپ دیفالتش روی 80 و 3306 باشه. این اگر نبود عوضش بکنید به این عدد در بیارید و اوکی رو میزنیم. برای اکتیو کردنش تنها کافیه این دکمه استارت رو روش کلیک بکنیم، پردازش انجام میشه و وقتی که اکتیو بشه به رنگ سبز در میاد. خب همونطور که میبینید به رنگ سبز در اومده و الان لوکال هاست ما آماده است و ما میتونیم بقیه پروسه نصب وردپرس رو در ادامهش انجام بدیم. برای دی اکتیو کردنش هم فقط کافیه روی استاپ کلیک بکنیم و این استاپ میشه. برای دانلود و نصب وردپرس بایستی بریم تو سایت wordpress.org و این صفحه برامون وا میشه و get WordPress، در واقع این وردپرس انگلیسی رو ما میتونیم از اینجا دانلود بکنیم. برای دانلود وردپرس فارسی باید به یک سایت دیگه برین و اون fa.wordpress.org هستش. وارد اون سایت میشیم، این صفحه براتون باز میشه، میایید پایین و پایین این صفحه فایل دانلودش اونجا قرار داره و میتونید از اینجا فایلش رو دانلود بکنید. هم برای وردپرس فارسی و هم وردپرس انگلیسی رو باز من توی تلگرام براتون میذارم، از اونجا هم میتونید خیلی راحت این رو دانلود بکنید و نصبش بکنید. بعد از اینکه این فایل رو دانلودش کردید باید بیاید توی پوشه همون ومپ 64، اون فولدری که بعد از ومپ سرورتون اینجا ظاهر شده بود، داخل این پوشه میاد و داخل فولدر www اینجا فایل وردپرستون رو اینجا پیست میکنید.
فایل زیپ شده هستش. کاری که باید بکنید اینه که روش کلیک راست میکنید و extract here رو میزنید تا همینجا اکسترکت بشه. خب بعد از اینکه فایلتون اکسترکت شد یک فولدر اینجا اضافه میشه به نام وردپرس که اون هم داخلش یه سری موارد دیگه هستش. کاری که باید بکنید اینه که این فولدر وردپرس رو رینیم میکنید و اسمش رو میذاریم اسم اون سایتی که پروژه‌ای که من میخوام انجام بدم. من اسم کانالمون رو میذارم Lux Ideas و این رو تغییر نام میدیمش. این فایل وردپرس، این فولدر وردپرسمون رو بعد از اکسترکت کردن این رو فایلش رو تغییر میدیم و میریم که کار نصب رو شروع بکنیم. قبل از اینکه بخوایم بریم و کار نصب وردپرس رو شروع کنیم من جا داره یک توضیح خیلی سریع هم بدم برای دوستان عزیزی که از سیستم عامل مک او اس استفاده میکنن. بچه‌ها وقتی که فایل وردپرستون رو دانلود کردید باید این فولدر رو کپی بکنید و بیاید در قسمت فایندر مکتون در بخش اپلیکیشنز اینجا باید فولدر مپ رو پیدا بکنید. اینجا فولدر مپ ما هست. بچه با این مپ پرو کاری نداشته باشید. روش کلیک میکنیم و این فولدرها و اطلاعات داخلش هست. یه پوشه هست اینجا به نام htdocs. روش کلیک میکنید و فایلتون رو اینجا پیست میکنید. بعد از اینکه فایلتون رو اینجا آوردید باید رینیمش بکنید و اسم پروژهتون رو میتونید اینجا بهش بدید و باقی مراحل مثل همون چیزی هستش که در سیستم عامل ویندوز انجام میدیم. اما چطور میتونیم این رو نصب بکنیم؟ بچه‌ها وب سرورمون رو که یادتونه اکتیو کرده بودیم و به رنگ سبز رنگ این الان اینجا هستش. پس ما میتونیم از سرورمون استفاده بکنیم، از این لوکال هاستمون استفاده بکنیم. میایم اینجا و یک پنجره جدید باز میکنیم و می نویسیم local host /lux ideas. این lux ideas چیه؟ همون فولدری که الان رینیمش کردیم و این صفحه برای ما باز میشه. به وردپرس خوش اومدید. بعد قبل از اینکه بخواید کار نصب رو انجام بدید یک سری از شما اطلاعات میخواد، نام پایگاه داده، نام کاربر و خب ما میریم مرحله بعد و اینها رو بایستی براش تعریف بکنیم. این صفحه برای ما ظاهر میشه. نام پایگاه داده. بچه نام پایگاه داده چیه؟ این ما برای اینکه بخوایم وردپرسمون رو نصب بکنیم احتیاج داریم به یک دیتابیس. برای اینکه بخوایم دیتابیسمون رو بسازیم کاری که باید بکنیم بچه‌ها میایم این پایین دوباره روی همون وب سرورمون کلیک میکنیم و میایم داخل PHP My Admin و روی این کلیک میکنیم تا این صفحه برای ما باز بشه و ما وارد PHP My Adminمون بشیم. برای لاگین کردن یوزرنیمتون باید روت باشه، پسوردتون چیزی نیست، خالی بذارید. من حالا این رو بعداً براتون میگم در ادامه که اگر این رو فراموش کردید چطور میتونید به دستش بیارید، یا اگر خواستید با برنامه‌های دیگه غیر از وب سرور کار بکنید چطور یوزرنیم و پسوردش رو میتونید به دست بیارید. لاگین رو میزنید و صفحه PHP My Adminتون باز میشه. باید ما الان اینجا یک دیتابیس بسازیم. برای ساختن دیتابیس از دو راه میتونیم استفاده بکنیم. هم اینجا میتونید کلیک بکنید و هم اینجا روی نیو میتونیم کلیک بکنیم و این صفحه برای ما باز میشه. اسم دیتابیس رو باید اینجا بنویسیم. میذاریم Lux Ideas اسم کانالمون که اونجا فولدر رو به اسمش تغییر دادیم و دکمه کرییت رو میزنیم. به همین سادگی دیتابیس ما اینجا ساخته شد و از اینجا خارج میشیم و میایم اینجا و در این قسمت می نویسیم Lux Ideas. اینجا رو می نویسیم. نام کاربریمون چی بود؟ روت و پسورد هم نداشتیم. اینجا میزبان پایگاه داده همون لوکال هاست هستش که ما الان نصبش کردیم. یه پیشوند جدول هم اینجا داریم. WP هستش. این به صورت پیشورز اینجا هستش. من بهتون پیشنهاد میکنم این رو عوض بکنید چون در واقع این چیزی که همه میدونن که چیه. بهتر اینه که یک اسم دیگه بذارید. من همون LUX رو میذارم به در واقع بخشی در واقع 3 حرف اولی که اسم پایگاه دادهمون داره. مهم نیست اینجا چه اسمی میذارید. بچه دقت بکنید چیزی که خیلی مهمه اینه که این آندرلاین و این انتها این آخر کار داشته باشه. پس فراموش نکنید هر پیشوند خواستید برای این جدول بذارید ولی این آندرلاین رو فراموش نکنید و فرستادن رو میزنیم و میریم مرحله بعد. خب به این قسمت میرسیم.
ما اون مرحله رو با موفقیت تونستیم انجام بدیم. اگر به هر دلیلی اروری داد بایستی برگردید و دقیقاً طبق اون چیزی که انجام دادیم حتما دیتابیس رو بسازید و اون بالا قرار بدید و در مرحله بعدش حالا کارهای دیگر رو انجام بدید. یوزرنیمتون روت هست، پسورد ندارید و دیگه چیز خاص دیگه نمیمونه مگه اینکه جایی رو اشتباه تایپ کرده باشید که بهتون ارور بده. راه اندازی نصب رو میزنیم تا پنجره جدید برامون باز بشه. خوش آمدید به فرایند معروف 5 دقیقه‌ای وردپرس، خوش اومدید. خب الان ما اینجا باید یک سری اطلاعات دیگر رو وارد بکنیم که برای وردپرسمون هستش. عنوان سایت رو اول باید بزنیم. من اینجا رو می نویسم لاکس ایدیاز رو به عنوان سایتمون میزنم. نام کاربری هم از همون استفاده میکنم. رمز عبور، بچه باید یه پسوردی رو اینجا شما در نظر بگیرید. من بهتون پیشنهاد میکنم که یک پسورد خیلی قوی و خوبی رو در نظر بگیرید که راحت قابل حدس زدن نباشه. خب بعد از اینکه پسورد رو ما نوشتیم، از من این رو قبول نمیکنه. البته قبول میکنه ولی میگه که خیلی سوس هستش، مشکلی نیست. من تایید رو برای اینکه این پسورد مورد تایید من هست میزنم. بچه ایمیل خیلی مهمه، ایمیل رو حتما اینجا بنویسید. خب من ایمیل رو هم دارم می نویسم و راه اندازی وردپرس رو روش کلیک میکنیم بعد از اینکه تمام اطلاعاتمون رو دادیم و منتظر میمونیم که صفحه جدید برای ما باز بشه. خب این صفحه برامون میاد. نام کاربری ما از لاکس ایدیاز، رمز عبور همونیه که ما انتخاب کردیم. این انجام شد معنیش اینه که ما تونستیم وردپرس رو با موفقیت نصب کنیم و ورود رو میزنیم. اینجا برای ما این صفحه میاد. خب من گفته بودم که سیو بکنه. یوزرنیم و پسوردمون رو اینجا میزنیم، اون چیزی که خودمون انتخاب کرده بودیم، و دکمه ورود رو میزنیم تا وارد سایت وردپرس ما بشه. این صفحه پیشخوان وردپرس هستش و در واقع توی وردپرس انگلیسی داشبورد هست این صفحه و ما اینجا یه سری گزینه ها رو داریم. این چیزیه که به ما کمک میکنه تا ما بتونیم با کمک این وردپرس هر نوع وبسایتی رو که خواستیم طراحی بکنیم با هر امکاناتی. اگه خواستیم برای فروش باشه، اگه خواستیم برای رزرو وقت بخشی رو داشته باشه، هر کاری رو که بخوایم میتونیم اینجا به راحتی انجام بدیم. این لاکس ایدیاز که اسمی بود که ما بهش دادیم، اینجا هم که خوش آمد گفته به ما و در واقع ما گزینه‌های مختلفی رو داریم. خانه ها رو داریم، به روز رسانی رو داریم، نوشته ها، رسانه، برگه ها، دیدگاه ها، نمایش، افزونه ها، کاربران، ابزارها، تنظیمات و جمع کردن فهرست که دونه دونه من اینها رو در جلسات بعد براتون توضیح میدم حالا هر کدومشون که چه کارهایی رو انجام میده. این علامت وردپرس هست. اینجا خونه رو داریم. بچه‌ها دقت بکنید تو قسمت خونه که وای میستید بازدید سایت این پایین هستش. من یه تب جدید براش باز میکنم. ببینید که چی برامون میاد بالا. یک صفحه‌ای میاد که این بالا لاکس ایدیاز رو نوشته، برگه نمونه و یک سری نوشته ها هست. سلام دنیا، به وردپرس خوش آمدید. این وبسایتی که ما الان داریم، یعنی ما این وردپرسی رو که نصب کردیم الان این وبسایتی که ما الان داریم و ما باید روی این کار بکنیم و به اون وبسایت مورد نظرمون تبدیلش بکنیم. یک نوار ابزاری هم این بالا هستش، همونطور که میبینید. این نواری که این بالا میبینید که با کمک این حتی میتونید ویرایش این پیج رو هم انجام بدید، چیزی هستش که فقط شما میبینیدش، چون ما الان داشبوردمون اکتیو هستش و این ما رو به عنوان ادمین شناخته و به همین دلیل هستش که این نوار رو داره به ما نشون میده. پس این چیز خاصی نیستش، تو صفحه اصلی نمیاد. خب میایم این قسمت، این صفحه داشبورد ما هست. یک سری اطلاعات اینجا داریم، اینا رو دونه دونه براتون توضیح خواهم داد. برای این جلسه همین مقدار کافی هستش. سعی بکنید که این فایل ها رو حتما دانلود بکنید، روی سیستمتون نصب بکنید. با اینها فعلا کاری نداشته باشید که از جلسه بعد با کمک این ابزارهایی که اینجا هستش میخوایم سایتمون رو طراحی بکنیم و یک سایت خوب رو با هم بسازیم و داخل اینترنت قرار بدیم.
خیلی ممنونم که تا انتهای این ویدیو با من همراه بودید. در این قسمت ومپ سرور و وردپرس رو روی سیستممون نصب کردیم، با محیط کار در وردپرس آشنا شدیم و الان وردپرس رو میشناسیم و آماده طراحی وبسایت هستیم. از قسمت بعد شروع به طراحی میکنیم و وبسایتمون رو صفحه به صفحه با هم دیگه میسازیم و تمام تغییرات مد نظرمون رو درش اعمال میکنیم و نهایتا در اینترنت منتشر میکنیم. اگر این قبیل ویدیوهای آموزشی مورد پسندتون هست و تا این لحظه کانال ما رو سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال ما رو سابسکرایب بفرمایید و چنانچه زنگوله کناریش رو روشن کنید. به محض انتشار قسمت بعدی در کانال ما، یوتیوب برای شما نوتیفیکیشن ارسال میکنه و میتونید تشریف بیارید و اون قسمت رو هم ببینید. خیلی ممنونم از همراهی و حضورتون.